درود، امیدوارم که حالتون خوب باشه. بریم سراغ تحلیل مارکت. ما ویدیو قبلی اینجا بودیم، این هفته پیش در واقع تقریبا میشد اینجا روی 85,000 تا بودیم که صحبت کردیم، گفتیم ما یه نقدینگی داریم این بالا نایه 93 و 400. گفتم ما اینجا میتونید شما دنبال پوزیشن شورت بگردید، این نقدینگی اینو اگه نتونه بالا اینو بزنه یا اینکه الگوی بازگشتی بده میتونید برید اینجا پوزیشن شورت بگیرید. پوزیشن شورت رو باز کردم، تو کانالم فرستادم، تو ایکس تی هم باز کردم چون با ایکس تی داریم همکاری میکنیم. اگه با ریفرال من توی ایکس تی باشید همین سری آپشن ها داره براتون، همین که اگه مشکلی پیش بیاد توی گروه زوبینا توی تلگرام کانال ما رو پیدا کنید، اونجا گروه داریم، اونجا میتونید سوالاتتون بگید، من براتون از صرافی بپرسم، مشکلاتتون هم حل بشه. کد ریفرالم هم یادم بمونه که تو ادیت بدارم تو کپشن که بتونید استفاده بکنید. اگرم اکانت داشته باشید فکر کنم میتونید که اگه اکانتتون خالیه یا خالی میکنید میتونید که با یه ایمیل دیگه، شماره تلفن دیگه، یه اکانت دیگه بسازید با ریفرال من که بتونید از اون مزایا استفاده بکنید. فقط حواستون باشه که دو تا اکانت توی صرافی نباید داشته باشید، فکر کنم این جرمه اصلا. اینجا بودیم، گفتم آقا میتونید یه لانگ بگیرید تا اینجا، کم هم نبود، یعنی 8% بهت داد، مثلا این زیر میذاشتی آره بار 2 بهت میداد. یه 8 حرکت کرد، اومد اونجا رو زد. آقا الگوی بازگشتیم اگه داد تو گفتی شورت بگیریم. بله اینجا یه سطحی رو ایجاد کرد، قیمت شکستیمش. در واقع با این کندل نشون دادیم که حجم فروش رو نگاه کن تو این کندل و بعد حجم خرید اندازه این کندله، ولی چقدر رفتیم بالا. قدرت فروشنده ها رو اینجا دیدیم و بعد که دوباره بازگشتیم یعنی بالا رو فکر کردیم. تو این کندل میتونید شما برید تو که من البته 92,000 تا 92,000 رو فکر کنم 200 گفتم که پوزیشن شورت میتونید دوباره باز کنید روش، چون پوزیشن رو بسته بودیم و دیوسود کرده بودیم و بعد مارکت مرد دیگه، حالا به خاطر تعطیلی هر جایی. باز الان یه سطحی رو اینجا ایجاد کردیم، یعنی ما رو 91,000 تا دوباره یه سطح مقاومتی ایجاد کردیم. دوباره هم اتفاقی میتونه بیفته، این قیمت میتونه بیاد بالا و بعد دوباره فکرش کنه و بریزه و میتونه بیاد پایین. 93 رو زدیم، عملا دیگه من دلیلی نمیبینم واقعیت بخوایم بریم به سمت بالا. هر حرکتی به سمت بالا قبلش یه 88 به نظر من نیاز داره، یعنی این ناحیه 88,000 تا رو تکنیکالی بخوام بگم نیاز داریم که اینجا رو ببینیم. هر حرکتی رو به بالایی رو قبلش اینجا رو باید ببینیم. این یه مورد. نقدینگی بالا رو هم زدیم، من برش دارم. نقدینگی پایینم که زده بودیم، اینم برش دارم. یه چارت میخوره خلوت بشه. مووینگامون چی؟ ما تو حرکت ریزشی معمولا پول بکی که میزنیم یا به این مووینگ یا به این مووینگ، یعنی میشه هولوش 96,000 تا و 99,000 تا قبل 100,000 تا. بالای 100,000 تا اگه ببندیم چی میریم بالا؟ نه لزوما من مارکت رو نزولی میبینم و بالای 100,000 تا هم لزومی بر رفتن بالا نیستش، میتونه فیک باشه حرکت. الان روی 94,000 تا نقدینگی داریم، 94,100 تا نقدینگی داریم که میشه بالای این ناحیه دیگه. آره بالا اینجا میشه نقدینگی که الان روی چارتمون هست. نقدینگی خیلی تمیزی داریم روی 83,228 رو 83 نقدینگیمون خیلی تمیزه این ناحیه. الان بین دو نقدینگی هستیم، میتونه اول اینو بزنه بعد بدینو بزنه. آره میتونه اول بد 84,000 تا 83,900 تا رو بزنه و بیاد سراغ نقدینگی پایین‌تر. نقدینگی کوچکترمون چون رنج محدود داریم حرکت میکنیم، بالا پایین قیمت 91,600 داریم و 89,800 داریم، یعنی هر قیمتی بالا پایین اینها رو میتونیم، یعنی میتونه اول اینو بزنه بعد بره سراغ این یا اینو بزنه بعد بره سراغ اون، یعنی این چنین حرکتای مارکت میتونه. ولی نقدینگی اصلیمون اینجاست، روی 84,000 تا دنبال شورت بگردید. اگر رو 83,000 تا ضعف روند شدید فروشنده ها رو دیدید، واگرای آرسا رو وش کنید. ضعف روند شدید توی فروش رو دیدید، زور فروشنده ها کم شده بود. اینجا نگاه کن، کندل به کندل داشت زورشون بیشتر میشد، کندل ها بزرگ پرقدرت. درسته اینجا خوردیم به یک ناحیه حمایتی، بله ناحیه 80,000 تا بود اینجا، اگه ما نگه نمی‌داشت که الان ما بیت کوین 61,000 تایی داشتیم.
اگر این حرکتی داریم این پایین رو 83 ترمزش کشیده بشه صدایی با در خودمون، اگر رو 83 ترمزش کشیده شد و کندل های قرمز داشت کوچیک بیجون مثل این حرکت، اینجا نگاه کن، کندل ها با شادوی بالا و پایین بیجون خیلی کوچیک، حجم کم نسبت به کندل های سبز قبلیش، یعنی که خب فروشنده زورشون نمیرسه، قرار نیست اینجا را دست بدیم، قراره بریم بالا، نه لزوما، ولی یه بالای ریزی میدیم، بالا میتونیم رنج باشیم، صعودی نمیکنه مارکتو ضعف روند فروشنده ها. کجا میبندیم پوزیشن شورتی که اینجا باز کردیم و 83000 تا؟ اگر ضعف روند ببینیم و ببندیم، اگه اینجا ضعف روند دیدیم میتونیم لانگ ریسکی باز بکنیم. با استاپ این زیر نه، خیلی راحت میتونه اینجا رو بزنه بعد بره بالا. کجا استاپ بذاریم مشخص نیست، بعد واسه استاپمون رو مارکت مشخص کنه برامون. این لانگر رو میگیری؟ قطعا نه، قطعا نه، مارکت رو من نزولی میبینم، برای چی ببرم خلاف روندش، خلاف جهت روندش پوزیشن باز کنم. چقدر احتمال داره ما بریم 3000 تا رو ببینیم پول بک به 3000 تا بزنیم؟ ما حرکت ریزشی داشتیم از 126 دارم میگم، ریختیم، اصلاح کردیم، ریختیم، اصلاح عمیق تری کردیم، ولی باز نتونستیم وی شکلمون رو کامل کنیم. اینجا اونو زدیم تو تلاش دوم. اینجا این وقتی یه وی شکلی مارکت میزنه، وی شکلی همش اینجوری نیستش که، خب اینم وی شکل در نظر من، وقتی یه گرد این شکلی میکنه بعدش قطعا یه اصلاحی میده، چون اینجا فروشنده ها ظاهر میشوند، چون سقف دوقلو رو میخوام بسازن یه جورایی. اینجا میاد پایین دوباره، اگر تلاش کرد بره بالا و نتونست، اینجا بهترین تریگر شورت جهان هستی، اینجا تو لانگش هم همینه، با یه حساب 2% آربار چند 20 فکر کنم میتونستید بگید، خیلی تمیزه، خیلی هزار بار تو مارکت اتفاق میفته. وی که زده میشه و مارکت به خاطر اینکه جون نداره، ضعف روند شدید خریدار رو داریم، یا از اون ور توی اومدن پایین کف دوقلویی که میسازه، خیلی تکنیکالی میتونید برید تو، خیلی تکنیکالی میتونید برید تو مارکت هم خیلی زیاده. اینو نگاه کن، مثلا اینجا رو این نتونستن به اون برسه، اومد زد، تلاش بعدیش رفت بالاش بست، اومد پایین، هیچ وقت اینجا رو نشکست که ورود بده، یعنی ورودای کمی میده ولی خیلی سیفه به نظرم، خیلی خیلی الان هم داره همون اتفاق میفته، یعنی اومدیم اینجا نتونستیم بالاش ببندیم، این اون اصلاحی که بعد وی زدیم و این تلاش مجدد رفتن رو به بالا ممکنه اتفاق بیفته، یعنی ممکنه مارکت بخواد دوباره تلاش بکنه. اگه این کم جون باشه مثل همین الان که حالا کم به یک شنبه است دیگه، از دست رفتن 90-189 با اون استراتژی بهت پوزیشن شورت میده. یعنی اگه پوزیشن شورت اینجا باز کردی با ما تو تلاش دوم، اگه ضعف روند دیدی باز کن، پیشنهاد میکنم باید روی 93800 تا 94000 تا تریگر گرفته اونجا هم میتونی باز کنی. 90214 هم از دست داد میتونی باز کنی. پوزیشن شورت تا دلت بخواد مارکت بهت لانگ نمیده، خب برای چی باید دنبال لانگ بگردیم؟ این از این دیگه. بیت کوین چیز خاصی نداره. تو نگاه کلی هم که من توقع رنج دارم، یعنی بیایم رنج بذاریم. رنج اینجا رو ولی من دوست ندارم، رنج رو بازه 60 تا 70 رو من دوست دارم که بتونیم دی سی بکنیم. من اینجا دی سی نمی‌کنم 90000 تا با 80000 تا هم دی سی نمی‌کنم. اولین جایی که من شروع کنم به خرید بیت کوین رو 72000 تاست. در مورد آلتا چی؟ یه خورده قضیهش فرق می‌کنه. آلتا رو بعد ببینیم. همون پترن رو دیدید، دامیننس بیت کوین داره میزنه ولی داره پیک زد رو اصلاحش رو داد و داره میره بالا. یعنی چی؟ یعنی این میتواند همین قدی که این هست، یعنی 1.4% رو میتونه از همینجا دوباره مارکت به ما بده، خیلی راحت میتونه تا اینجا بیاد بالا، یک وی بزرگتر رو تشکیل بده. پس دامیننس بیت کوین رو من صعودی میبینم با تارگت اینجا. دامیننس بیت کوین میتونه تا اینجا بیاد بالا، خیلی راحت میتونه بیاد بالا. آقا دامیننس بیت کوین اگه بیاد بالا ممکنه خود بیت کوین رو با خودش بکشه بالا. آره خیلی موقع اینجوری میشه، یعنی خود بیت کوین رو میکشه بالا دامیننس. پس اینکه ما بیایم به سمت 97000 تا با این سناریو احتمالش وجود داره. اینا ناحیه نقدینگی نیستش، این چارتمون نقدینگی، اون چارت تکنیکال. 94000 تا بالاتر میریم اگه دامیننس اون بخواد بیاد بالا. اما یه اتفاق دیگه این هستش که تنش‌ها در خاورمیانه، در آمریکای جنوبی، در همه جای کره زمین در اوج خودش قرار گرفته.
منتظر یه بشکنن که یه جنگ اتفاق بیفته و گارد دامیننس بیت کوین داره ما نشون میده که آلت کوین ها در تنش بعدی قراره بد بریزن. برای همین من هنوز میگم که واسط خیلی میگن که آقا مگه نمیگی سایکل بعدی قطعا آلت سیزن خوب داریم، نه برای همه آلت کوین، برای آلت کوین خوب. بله هنوزم معتقدم. من فکر میکنم تو سایکل بعدی آلتا سود خیلی خوبی میدن، خیلی بیشتر از این سایکل سود میدن. چرا؟ قبلا گفتم تو ویدیوها برید نگاه بکنید. اما نکته مهمی که من دارم براش اینه که اینجا رو کف آلتا نمیدونم، کف آلتا رو تو ویدیو قبلی گفتم. با این گارد سودی که دامیننس بیت کوین گرفته، اگر اون بخواد بالا رو بزنه و بیت کوین بخواد پایین رو بزنه، بخواد این نقدینگی رو بزنه، آلتا اذیت قراره بشن. دامیننس تتر هم اصلاحش رو کرده، اینم آماده است که یه بار دیگه بیاد بالا رو تست بکنه. اگر با تنش ها باشه این بالاش رو میشکنه، میریم تو بیر مارکت عجیبی وارد میشیم. ما به مارکت وارد شدیم، خیلی بیشتر وارد میشیم. مثلا اتریوم نگاه کن، شاید بگه که آقا اومده ویشو زده، بله زده، بالاش تونسته نه عدد داده. اتریوم مثلا پوزیشن شورتش رو فعال کرده. با تا دامیننس بیت کوین اتریوم زودتر پوزیشن شورت فعال کرده. تو هم تونستی همین خط روند رو بگیری که دست رفته و همین وی که زدیم اصلاح دادیم، نه رفتیم ولی نتونستیم اینجا رو دست دادیم. یعنی چی؟ این اتریوم همینجوری که هستیم پوزیشن شورت، بله با بالای این استاپ بالای این پوزیشن شورت اتریوم میتونی باز بکنی بیاد اینجا. اگر موقعی که داش میومد اینجا واگرای آرسا رو ولش کن. اگر موقعی که داش میومد اینجا ضعف روند فروشنده ندی، پوزیشن اتریوم تو باز بذار، چون احتمالاً میریم بر 2000 تا. احتمالاً میریم بر 2000 تا شارپ، نه ممکنه 10 روز 20 روز طول بکشه، ولی میریم بر 2000 تا. تن این به این جا بیاد و اینجا خبر جنگی منگی چیزی در دنیا بیاد، خیلی سریع باشد و میریم سراغ 2000 تا. اینکه بمونیم و نمونیمش رو مارکت مشخص میکنه، چون تو بر مارکت هم هستیم، احتمال اینکه رنج سنگین بزنیم یا دوباره بریم اونجا رنج بزنیم وجود داره. ایدال ماست دیگه، دیسی میکنیم اونجا. بی ام بی هم همین. بی ام بی اصلا نتونست وی پترنشو کامل بکنه. بی ام بی وضعش خیلی بدتره. نمیدونم توجه کسی که میگفتن که بی ام بی چرا گفتی رو $800 نخریم، اینجا که شد 900 گفتم بی ام بی داره میره $1000 ما نداشتیم ما بخریم. ما کی گفتم نخرید؟ من نمیخرم بی ام بی. من کجا میخرم؟ من بی ام بی رو 600 میخرم. من رو 600 میخرم. یعنی میخوام اینجا رو بگم ولی من منطقی توش نیست. من بی ام بی رو 600 شروع میکنم لیست کردن. من رو بی ام بی رو 600 شروع میکنم، استخرش هم میسازم. من اونجا میام تو ویدیوها هر هفته استخرش رو بررسی میکنیم. الان بخوایم استخر بی ام بی درست بکنیم کجاست؟ طبیعتاً باید بالا تو اینجا بذاری، 908 بذاری و پایینت هم بذار روی 800. یه بازه 4% بالا 7% پایین. فکر کنم ماهی 10% بهت میده احتمالاً. ماهی 10% فوق العاده است. مارکت خود زود داره میره تو فاز تلاش دوباره برای کف قبلیش، چون مووینگ های ما خیلی فاصله دارن. همین دلیلی که میگم که احتمال داره که اینجا با ضعف روند یا با هر چیز دیگه ای توی ناحیه ها ما برگردیم، به خاطر اینکه ما مووینگمون خیلی فاصله، اینجا فاصله‌مون کمتر بودن. سرعت اصلاح مارکت انگار داره بیشتر میشه. قدرتش نه، سرعت اینکه فروشنده ها زودتر میان بفروشن، زودتر میان بفروشن. سولانا چی؟ سولانا دقیقاً اومد زد، اصلاحشو کرد، تلاش دوم نگاه کن. زد ویشو اصلاحشو کرد، تلاش دوم مثلا نتونست شکست اینجا. بله پوزیشن شورت سولانا اینجا فعال میشد با استاپ 4%. الان ماربار نیمه و تا این پایینم به ماربار 4 تا هم یه بار دیگه بخواد تست بگیره این پایینا. سولانا هم پرسیده بودید کجا میخواید تو ویدیو قبل، من نمیدونم اینا رو گفتم یا نگفتم، ولی سولانا رو فعلا تریگر ورودی، تریگر خرید نداره به نظر من. سولانا فعلا خرید نداره و واسه کارتش چارت خریدی نیستش. خیلی از آلتای کوچیکم که یه دونه کانال سعودی تو ساختم بعد از یک اصلاح، ولی از مووینگا باز خیلی فاصله داریم. یعنی من توقع رنج دارم از مارکت. دامیننسمون داره میره بالا، من توقع رنج دارم. جنگم داره میشه، خیلی عجیبه. ما جواب بدیم بیایم. استم کلا ساعتی که اعلام میکنه وسطا نمیاره، برام اینجوری شد واسه ویدیو رفتیم. بقیه واقعا همینجوریه. ایسارپی بعدش خوبه. ایسارپی یه جوریه که انگار میگه من آماده اصلاحم، یعنی که مارکت بخواد رنج بزنه این اصلاح روبروشو کرده، میتونه ادامه پایینا بیاد. کف و سقف پایینترش واضحه دیگه، مبرهنه.
خیلی تریگر قشنگی هم میده. 2.15 از دستات پوزیشن شورت رو XRP میتونی باز بکنی با استاپ این بالا، یعنی 6%. بار 2 تا میده که بخواد کفش یه بار یه تست بگیره. اگر اینا بیان پایین نتونن کف جدید بزنن، این لانگر رو شاید شما بگید ولی من نمیگیرم. چرا؟ چون میتونه این یک باکسی باشه. من ترجیح میدم اگه باکس بود یه بار دیگه اینجا دنبال شورت بگردم، چون روند پشتم نزولیه، راحت تر بهم تریگر میده، راحت تر حرکت میکنه. بعد تازه اگه بریم تو رنج، بریم تو باکس، اعصاب خورد میشه ولی دیفایش میچسبه، ولی شکست باکس رو میتونی بگیری، ولی اگه فیک بکنه از بالا میتونی راحت تر بگیریش. چون همه پسته است، گفتم ولی بخورم که حیف نشه. بارت کوین هم این باکس رو تشکیل داده. ببین کف جدید زد ولی این کف پایین کف داد فرق نمیکنه، این داره باکس تشکیل میده. این بالا رو میزنه دوباره میاد پایین رو میزنه. اینا رو من بیشتر دوست دارم بگیرم. بقیه مارکت هم جوری دیگه سر کاریم، بذار ولش کن. توتال ببینیم. توتال 3 میگه که وضع آلتا هم خوب نیست. توتال 3 دقت که چالشو پر کرد. یادتونه اینجا که بودیم همه گفتن وای رفتیم بر تارگت های فضایی، من گفتم که میایم و شادو رو پر میکنیم، اومدیم و شادو رو پر کردیم و توتال 3 چارتش بیشتر میگه میخوام بریزم. بیت کوین کش رو داریم که همینجا رو دست بده، یعنی ناحیه 520 دست بده پوزیشن شورت میشه روش باز کرد. آدرز وضعش خراب. آدرز یه بار دیگه میاد داره میاد که تست بگیره اینجا رو، و چون آدرز شادوشو پر نکرده اگه اینجا رو دست بده دامیننس بیت کوین هم به اون میگه. احتمال داره که آلت کوین کوچیکا بد بریزن. تون کوینی که خیلیاتون میگفتید چرا نذاشتیم ما رو $1 بگیریم و $1 رو بد بخرید. تون کوین هم داره میاد برای تست اینا هر کدوم خبر بد بده دست بدن مشخصه کجا قراره بریزن. بورس آمریکا چی؟ بورس آمریکا خطر روندی داشت سقفاشو اون شکلی میزد، الان اونو شکست و رفت بالاش روز آخر هفته. خبر خوب اومد خب برای بورس آمریکا دیگه. یه جورایی میشه گفتش که بورس آمریکا احتمالی که بر سقف جدید بزنه هست. بچه‌ها بیت کوین داره میریزه. بیت کوین تو سایکل 4 ساله خودش حرکت میکنه. بیت کوین تو سایکل صعودی صعود میکنه، تو سایکل نزولی نزول میکنه. بورس آمریکا چیکار میکنه؟ طلا چیکار میکنه؟ اقتصاد کلان چیکار میکنه؟ تعرفه چیکار میکنه؟ اینا هیچ اهمیتی برای بیت کوین نداره. بیت کوین وقتی داره میره بالا، ترامپ بیاد، بایدن بیاد، هر خری بیاد تو آمریکا هیچ فرقی براش نمیکنه. ETFش بشه یا نشه، بیت کوین تو سایکل صعودیش میره بالا. و از اون طرف وقتی بیت کوین میخواد اصلاح بکنه، هر اتفاق مثبتی بیفته بیت کوین کار خودش رو میکنه. بله یه حرکتای کوچیکی میکنه ولی تهش مسیر خودش رو میره. این رو از بیت کوین بپذیرید که بیت کوین مسیر خودش رو میره. بیت کوین هیچ خبر اقتصادی براش اهمیت نداره مگر اینکه در جهت رفتارش باشه، از اون خبر استفاده بکنه برای اینکه رفتار خودش رو سریعتر انجام بده. هیچ دلیل دیگه نداره. طلا هم که داره میگه سلام بر جنگ جدید، سلام بر چالش جدید، اصلاحش خیلی قشنگ رو مووینگش جمع شد و ممکنه سقف‌های جدید رو طلا رو ببینیم. چارت بیت کوین به طلا هم نمیدونم باز کرده بودم. من این خطوط قدیمی دارم که اونجا به من میگه که رو نسبت 14.76 میتونی بری بیت کوین بخری، یعنی یه 30% نسبت به طلا بیت کوین بریزه جای خریده. 30% پایین بیت کوین اگه طلا همین جا باشه بیت 61,000 تایی، اگه طلا بره بالاتر یه خورده شاید بالاتر. دارم خطر رونده رو بخوایم دست بدیم. این خط روند خیلی قدیمیه ولی خب خط روند خیلی قدیمی با این شیب یه خورده پایینش هم اوکیه فیکش بکنه. من فکر میکنم سایکل بعدی همونطور که گفتم یا سایکل بعدی یا سایکل بعدیش، سایکلی که ما این نسبت به طلا رو میشکنیم و پرواز میکنیم. برای اون زمان آماده باشید. 10% سود گرفتن روی آلت کوین شما رو پولدار نمیکنه. امیدوارم ویدیو مفیدی باشه. تو کامنت ها سوال دارید بپرسید، اگه کوینی میخواید تحلیل بشه بپرسید. ریفال صرافی ایکس تیم هم میذارم، هم اگر دوست دارید حمایت بکنید میتونید ویدیو رو لایک بکنید، کامنت بدید، از ریفال ما استفاده بکنید. و اینکه اگر از ریفال من استفاده میکنید و سوالی در مورد صرافی ایکس دارید بگید، من از بچه‌هاشون بپرسم. شب و روزتون خوش.